خپل دود مشر او د مالیې وزارت قدرمن وزیر جلال المآب عبدالهادي ارغندیوال صاحب ته او د پروګرام نورو درنو او قدرمنو مېلمنو محترم معینانو او رئیسانو ته ښه راغلاست او هرکلی وایي او ستاسو راته خپل ویاړ بولي. ټولو محترمو حضارو ته نبوي تحفه السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. د پروګرام پیل د کلام الله مجید د مبارکو آیاتو په تلاوت پیلوو. له محترم قاري صاحب موجب صدیقي څخه احترامانه غوښتنه کوو چې د دریځ مخته راشي او د کلام الله مجید د مبارکو آیاتو په تلاوت سره زموږ نننی پروګرام د الهي رحمتونو جوګه کړي. قاري صاحب صدیقي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. د پروګرام په دې برخه کې له ټولو محترمو حضارو څخه په خپله درنه غوښتنه کوو چې د ملي سرود په ویاړ په خپله ځای کې ودرېږي.
صالحزاده صاحب څخه احترامانه غوښتنه کوو چې د دریځ مختار شي او د دغې پروسې د اهمیت او څرنګوالي په اړه درنو حضراتو ته معلومات وړاندې کړي. د ګمرکونو لوی رئیس جای بسیار خوشبختی و مسرت است که امروز ما باز بسیار تلاش و کوشش توانستیم که روند قانونمندسازی وسایطی که اسناد ترافیکی و گمرکی نداشتند را رسما آغاز بکنیم. دوستان و عزیزان، قبل از اینکه روی اهمیت این موضوع بحث بکنیم، بهتر است که روی چرایی آغاز از این پروسه بحث کوتاه صورت بگیرد. دلیلی که ما این پروسه را شروع کردیم این است که متاسفانه یک تعداد بسیار کثیری از وسایل از راه‌های قاچاقی و مناطقی که ما در اونجا گمرک‌های رسمی یا دولتی نداریم، در اونجا اینا از اون نقاط وارد افغانستان شدن. قسمی که دیده میشه در 10 سال گذشته صرف 40,600 افراد مدت از دیتابیس گمرکات و از مسیر قانونی گمرکی وارد قلمرو افغانستان شده. ما چون در یک عمل انجام شده قرار گرفتیم که دولت افغانستان و اداراتی که مسئولیت تنفیذ قانون را دارد از گرفتاری و شناسایی یعنی موترها و وسایل عاجز بودند. به این دلیل وزارت مالیه و ترانسپورت وزیر صاحب مالیه تصمیم گرفتند که این پروسه را ما آغاز بکنیم و این پروسه را ما از 7 ماه به این طرف آغاز کردیم و بالاخره خوشبختانه امروز ما به مرحله رسیدیم که این پروسه رسما آغاز شد. و دلیل عمده که موترها و وسایل به شکل قاچاقی وارد میشد، یکی موجودیت راه‌های قاچاقی بود که از ادارات امنیتی و ارگان‌های امنیتی ما در چندین کنفرانسی که در شورای امنیت ملی بود و چندین ورکشاپی که ما داشتیم خواستار از این شدیم که همراه ما همکاری بکنن به اینکه راه‌های قاچاقی را ما مسدود بکنیم. و بحث دیگه‌ای که بلند بودن تعرفه گمرکی بود که خوشبختانه به اثر هدایت مقام محترم وزارت و جنرال الله وزیر صاحب مالیه ما تصمیم به این داریم که تعرفه‌های گمرکی را بالای وسایل در ماه‌های آینده تجدید کنیم و این عامل اصلی وارد شدن موترها به شکل قاچاقی این از بین برد. به این اساس ما این پروسه را آغاز کردیم و انشاءالله در 2 ماهی که شروع داریم ما در تمام گمرکات در ولایت و در تمام مستوفیت‌ها واحدهای اجرایی درو کردیم که در یک مرکز واحد که گمرک‌ها و مستوفیت‌های ما است پروسه تعیین مراحل این وسایل در نظر می‌گیرند و هر اکثر تعیین مراحل هر موتر ما 7 روزگاری در نظر گرفتیم و اما سهولت‌ها در هر اداره قسمی است که فوکال پوینت نماینده ادارات بیرونی که ما با اونها وابستگی داریم در اینجا حاضر میشن و همراه ما در این پروسه همکاری میکنند. مراحلی که ما این وسایل تعیین مراحل میشه 5 مرحله است که در 5 مرحله وسایل تعیین مراحل میشن. فرم است که ترتیب شده در وبسایت‌های وزارت مالیه و گمرکات نشر شده و در تمام گمرک‌ها و مستوفیت‌های ما توزیع شده. هموطنان ما میتونن که فرم‌ها را از دریافت بکنن، بیان خانه‌پولی بکنن، با گمرک تسلیم بکنن. مرحله بعدی از این باز درج معلومات موترها در دیتابیس گمرکات است که بعد از او باز ایمیل نماینده‌های و فوکال پوینت‌های ادارات این با ادارات مربوطه خود میبرند در هر مدت زمانی اینا نیاز دارند که از 3 روز کاری تجاوز نمیکنن، این تعیین مراحل میکنن. پس دوباره در گمرک مرحله چک فیزیکی موتر و محصول و مالی بینایش پرداخت میکنن و در مرحله 4 پس دوباره از طرف گمرکات به ریاست ترافیک میره و بالاخره مرحله 5 که ریاست محترم ترافیک بر موترها مالی توزیع میکنن. انشاءالله ما تلاش همه‌جانبه خود در سراسر افغانستان کردیم و هر واحد افراد کمکی را هم در نظر گرفتیم که اگر موتر یا تعداد مراجعین زیاد میشه اونها از این پروسه باز نمونند. تشکر. د پروګرام په دې برخه کې د مالیې وزارت سربراہ
وزیر جلالت مآب عبدالحادی غنیوال صاحب څخه په خورا درنه غوښتنه کوو چې د دریځ مخترع شي او د هېواد په ملي امنیت باندې د دغې پروسې د اغېزې په اړه باندې وضاحت وړاندې کړي. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم صدق الله العظيم. درام او معزز ورونو او خویندو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زه نن خوشحاله یم چې دې مجلس کې ګډون کوم. هغه مجلس چې د افغانستان دپاره ډېر مهم ارزښت لري، ځکه چې موږ په دې مجلس کې سره اعلانوو چې اول د فساد مخه نیسو، دوهم دا چې هغه غیر قانوني کارونه چې تر ننه پورې اجرا شوی ده د هغه مخه نیسو. نو د هڅې نه وړاندې اجازه راکړئ اول به روح پاک همه شهدای افغانستان دعاییم که خداوند جایگاهشان در بهشت برین قرار دهد، هم از شهدای اردوی ملی و نیروهای امنیتی افغانستان و همچنان اجازه بدهیم که به روح پاک برادر ما ایمل عمری عمری اکادمی هم دعا کنیم که خداوند اونا را بهشت برین باشد بگردانند که در نتیجه مرض کرونا به شهادت رسیدن. ما امروز مسئله بسیار مهم را ارزیابی میکنیم که هم به خاطر امنیت ملی افغانستان ارزشمند است، به خاطر که موترهایی که غیر قانونی در افغانستان وارد شدن و از این استفاده های ابزاری صورت گرفته و در خراب کردن امنیت افغانستان از این استفاده صورت گرفته، دیگه این سلسله ختم شد. موترهایی که در فعلا در افغانستان وارد شده به شکل غیر قانونی از هر جهتی که وارد شده، به خاطر که مردم ما متضرر نشده باشه و شیوه قانونمندی از اینا را طی کرده باشیم، تصمیم ما بری شد که تمام موترهایی که از سال 1991 تا سال 2000 با 85% تخفیف راجستر شد و موترهایی که از سال 2000 الی 2010 با 75% تخفیف و از 2011 تا 2020 با 35% تخفیف این موترها همه را راجستر شد. خوبی از این است که موتر دیگه مالکش معلوم می باشه، کی این موتر خریداری کرده و کی از او استفاده میکنه. متاسفانه اکثر موترهایی که در ناامنی‌های کشور ما دخیل بودن اونا راجستر نبودن و برنامه کسی هم نبودن. وقت معین هم به خاطر از این تعیین شده که بعد از این وقت معین هر موتری که غیر قانونی وارد افغانستان میشه اون موتر ضبط است، بدون هیچ گونه دلیل دیگه به او اجازه گشت و گذار در داخل مملکت داده نمیشه که ما در این رابطه نیروهای امنیتی ما وزارت داخلی ما از اینا سپاسگزار هستم که اینا در این جهت هم تعهد دادن که همه کارهای موترهایی که غیر قانونی می باشد بعد از این مواد معینی را که ما برای راجستر شدن گذاشتیم اینا موتر در شهر و بازار افغانستان گشت گذار کرده را میتونن در هر کجایی که گرفته شد ضبط است و دیگه سوالی برای رابطه پیدا نمیشه. در گمرکات هم ما به طور جدی قضیه را ارزیابی میکنیم و دقت میکنیم که به نام سامان کنم وارد افغانستان موترهایی نشود که دوباره موضوع را جور بکنن بدون دادن محصول به شکل غیر قانونی داخل افغانستان شد. ما با خدای خود و با این ملت مظلوم و بیچاره‌ای که 40 سال تمام در زیر آتش رنج و درد سپری کردن این تعهد داریم که جز رضای خدا و جز خدمت به خلق الله و مردم ما دیگه هیچ هدف را تعقیب نمی‌کنیم.
با هر مفسد مبارزه میکنیم، علیه فساد مبارزه جدی میکنیم. با هیچ کسی هم تحمل از این نداریم که مفسد باشه و مورد تحمل کنیم. تا زمانی که ما در وزارت مالیه باشیم با این تیم کاری ما تعهد کردیم هیچ نوع فساد تحمل نمیکنیم. به خاطر شفافیت هرچی بیشتر ما خواستیم که تمام بستای کمبود 5 و 6 به اعلان بسپاریم و از طریق اعلان کسای داخل بیاین در وزارت شامل کار شوند که اونا مستحقش هستند، نه واسطه دارند، نه کسی را میشناسند، ولی با همه استعدادشان سالهای سال منتظر باقی ماندن که الحمدلله 220 بست ما اعلان کردیم و کسایی که مستحق بودن. خیلی ما خوشحال بودم اون روزی که وقتی دیدم که جوانای ما با لباسهای کهنه و جولیده با بوتهای کهنه بلندترین نمرات در امتحان گرفته بودن. جای خوشی برای من همین بود که اولین بار در وزارت مالیه افغانستان مجال ورود مردم با استعداد صورت گرفته بود بدون کدام واسطه. و تعقیب از او ما 21 ریاست به اعلان داریم و این امیر فعلا هم امتحاناتش جریان داره و انشاءالله که به زودی ختم خواهد شد. در ادامه از این ما 77 بست 3 و 4 در ادارات مختلف به اعلان دادیم که او هم از طریق رقابت آزاد و شکل شفاف بدون واسطه انشاءالله به تحقق خواهد یافت و کسایی که مستحق هستند اونا میآیند. همچنان نوع ریاست گمرکات ما را ریاستایش به اعلان دادیم که در این رابطه هم تمام دقت ما صورت خواهد گرفت که کسایی بیایند که متعهد با این ملت باشند و تعهد داشته باشند که علیه هر گونه فساد مبارزه میکنند تا بتانیم که منابع افغانستان انکشاف بدیم، تا بتانیم که از بیت المال افغانستان حراست کرده باشیم. وزارت مالیه در حقیقت بیت المال از این مملکت است. هر کسی که جزئی ترین غفلت میکنه و یا غلط کاری را انجام میده در حقیقت با بیت المال از این مملکت خیانت کرده و ما جلوی خائن در هر بخشی که بتانیم جلوش گرفتنی هستیم. انشاءالله مرحله بعدیش این خواهد بود که تمام بحث‌هایی که به شکل حکمی مقرر شدن اونا را هم به اعلان میدیم که تمام مردم ما از این آگاهی داشته باشند که انشاءالله دیگر در وزارت مالیه بدون واسطه مردم به اساس استعداد، تواناییش و خدمتگزاری و تعهدش میآید و ما این تعهد میکنیم که از هر نوع دستبازی ها در این رابطه جلوگیری میکنیم. طرفداری هیچ کسی نیستیم. شما باور کنید همین واسطه‌ای که اعلان شده ما همین اعضای تیمای ما اونجا وجود داره برای هیچ کس نگفتیم که از کی حمایت کنیم. این را گفتیم که عدالت رعایت میکنیم که هیچ کس حقش ضایع نشود. اگر از یک کسی حمایت صورت بگیره در حقیقت با یک نفر دیگه جفا صورت گرفته که اون مستحق بوده. و این خاطر ما در وزارت مالیه در این توجه جدی داریم. میخواهیم که عواید ملی از این مملکت بالا برود. من مطمئن هستم که اگر ما بتانیم مدیریت درست بکنیم، ما از نگاه بودجه عادی ما هیچ مشکل نداریم و هیچ کسی هم دست حاجت ما دراز نخواهد بود. از منابع داخلی خود ما امکانات به دست میآید که ما بودجه خود تمویل کنیم. همین ترتیب ما در بخش مالیات در سایر بخش‌های مالیاتی در گمرکات هم تمام تدابیر گرفتیم که از یک طرف گمرکات سیستم جور کنیم که در اونجا ترازوها وصل شود، کمره‌های امنیتی وجود داشته باشد، دروازه ورودی تا دروازه خروجی تحت نظارت باشد و اسکنر ماشینایی که فعلا در تدارکات است انشاءالله که هرچی زودتر کارش انجام شود این را نصب کنیم که مستقیم از اسکنر ماشین و کامپیوتر ما تمام معلومات هایی که داخل کانتینر است برای ما داده میشه و این کار انجام میشه و در عین زمان تا اون زمانی که تحقق بیافته ما با کشورهای همسایه خود هم داخل صحبت هستیم که سیستم کامپیوتری خود با ما وصل بکنند
که جنسی که از اون مملکت وارد افغانستان میشه ما در کامپیوتر خود بفهمیم که چی وارد شده و به این ترتیب میتونیم تا اندازه زیاد جلب دستبازی ها و تشریعی که در اجناس میشه و تغییر جنس ها را جلبش با گرفته باشیم. در مالیات هم انشاءالله که میخوایم که سیستم الکترونیک شود که مردم دیگه ضرورت به این نداشته باشند که دنبال دفاتر بگردن و در دفاتر مردم از اون تقاضای پول بکنن. میخوایم که شکل سیستم شود که آنلاین باشه و هر کس بتونه که مالیات خود از طریق آنلاین پیدا کنن که چقدر باید بپردازیم و چی وقت باید بپردازیم. تلاش ما در این راستا انشاءالله جدی ادامه داره. به این ترتیب ما در بخش مصارف هم در بخش مصارف چرا بودجه دو بخش در بر میگیره که هم عواید وزارت مالیه هم بخش عواید در نظر میگیره و هم امی عواید چطور پلانگذاری بکنن برای مصارفش. در بخش مصارف هم ما همی فعلا مذاکرات بودجه ما روان است. ما یک چند دفعه وقت رسیدیم به خاطر که در پیش رئیس جمهور بودیم به خاطر دفاع از بودجه سال 1400 و بودجه سال 1400 مطابق با ضرورت‌های ملی افغانستان عیار کردیم. مصارفاتی که بیهوده و بیجا بوده و را جلوش گرفتیم و از جناب رئیس جمهور هم سپاسگزار هستم که کار از دفتر ریاست جمهوری شروع کرد که گفت که ما به خاطر از اینکه بتونیم بودجه درست و دقیق داشته باشیم اول از دفتر ریاست جمهوری اداره امور و ادارات مربوط کار آغاز کنیم و ما بودجه را تنظیم کردیم با اونا، خصوصا در بخش بودجه عادی که معاشات و ایگفا بود چیز اضافی مصارف اضافی بود اونا را همه را رئیس جمهور هدایت دادن که اینا را دور بکنیم که ما در اونجا مسئول بودیم و در 2 روز دیگه در اونجا انشاءالله بودجه تمام وزارت خانه ها و اینا را بررسی میکنیم. تشکیلات غیر ضروری را که در جای وجود داشته باشد در اون تجدید نظر صورت میگیرد و در عین زمان از هر پول افغانستان که در هر کجای مصرف میشه ما تلاش میکنیم که وزارت هم صورت بگیره که به شکل درستش مصرف شود و جلب فساد گرفته شود و نگذاریم که کار غلطی شود. ما در رابطه با کرونا پولایی را که فرستاده بودیم برای هر ولایت در حالت اضطرار بود برای ولایت ها فرستاده بودیم. مکررا بر از اونا گفتیم برای والی صاحبا که صورت حساب دقیقی از این پول ما از هر ولایت دوباره خواستاریم و مو بود که ما از طریق مصروفیت‌های ما تمام اسناد مربوط پولایی که برای ولایت فرستاده شده بود با تمام تفصیلش برای ما آمد که راپور مکمل شد و جلالت نواب رئیس جمهوری افغانستان داده شد که در اون رابطه اونا چیز اجراعات که لازم ببینن دستور فرمودن. این مختصری از این کارهایی بوده که ما در چوکات وزارت مالیه میخواهیم. وزارت مالیه را میخواهیم که خادم ملت مظلوم افغانستان باشه و برای آینده کشور ما بتونه که کار مثبت و موثر را انجام بده. این تعهد ما با خدای ما با ملت ما با مردم ما است و انشاءالله در این راستا از شما هم دعا میخواهیم که در این امر ما موفق شویم و جز از این کار دیگر انجام ندهیم و آخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. این فرما خانه‌پولی میکنه دو بخشش مربوط به مالک میشه. مالکی دو بخش خانه‌پولی کرد عکسش چسبان میانه به ما کرد. ما در این بخش در بخش دوم مرحله کار ما آغاز میشه. مرحله راجستریشن از اون در راجستریشن ما از 5 ارگان نماینده داریم. از ریاست محترم امنیت ملی، از وزارت محترم داخله، از سارنوالی محترم، سارنوالی محترم و از ترافیک. این معلومات ما دفعتا تنها راجستر میکنیم به این فرمت. مکمل معلومات موتر و مالک میکنیم.
بعد از اینکه راجستان کردیم شامل دیتابیس ما در کامپیوتر ساختیم. این معلومات در خط روز همین اعضای کمیته امضا کردن میبرن به ارگان قسمی که رئیس بالا تشکیل کردن، ریاست محترم عمومی امنیت ملی میبرن تشخیصی یا چک امنیتی میکنن، همین قسم وزارت محترم داخله و همین قسم اداره محترم توافیق که این موتر جوایی نکرده باشه و امثال. این وقت در حدود 48 تا 72 ساعت وقت میگیره. این حداکثر در 3 روز باید پس برای ما معلومات بده. بعد از 3 روز معلومات مکمل که به ما ارائه کرد، از جمله فرض میکنیم ما امروز 100 موتر تایم اوایل کردیم یا راجستر کردیم، 90 تا از این کیس امنیتی پیدا میکنه. او پیش از اونا میماند، ببخشید 10 تاش 90 تاش پس به ما اطمینان میده که ایناش مشکل نداره. ما 10 تا دیگه از این پروسه بعدی را بالاش تطبیق میکنیم که مرحله سوم است. ما یک چک موتر را میخواهیم، چک گمرکی میکنیم، یعنی تشریح گمرکی میکنیم که آیا امی اسناد امی مشخصاتی که در فرما درج کرده با امی اراده که داره سر میخوره یا نه. بعد از یک چک به اصطلاح یا تشریح گمرکی محصول مالی از این سنجش میکنیم، پرداخت میکنیم، پس دوباره آویز هم میکنیم، یعنی مطمئن میشیم که پولش به بانک تحویل کرده. بعد از اینکه مطمئن شدیم که پولش هم تحویل شد، فرم شماره 102 ما را خانه‌پولی میکنیم. در این فرم 102 همین مشخصات موتر، مالک موتر، به علاوه از او گزینه پرداخت هم است. این چقدر مالی یا محصول پرداخت. این که تکمیل شد، این کار همین کمیته میکنه. کمیته اجرایی یعنی وزارت مالیه، یعنی ریاست گمرکات، نماینده امنیت، نماینده توافیق، نماینده وزارت محترم داخله و نماینده اداره محترم لویس آموزی. این که تکمیل شد، مکمل شد و روان میکنیم به توافیق. توافیق اونا باز یک چک تکنیکی دیگه میکنن. اون ماشین رو میبینن که شاسیش بدل نباشه، اما مدل ماشینش مثلا 50 است یا نیست. همه چک تکنیکی اداره محترم توافیق میکنن و بعد از این پلت توزیع میکنیم از پنجم که خلاص میشن، مالک موتر صاحب یک اسناد میشه و موترش بتونه قانونی در جاده صاحب. این بود سه و 5 مرحله که تشکر رئیس. یعنی مطلبی که رئیس بایی توضیحات که گفتید تو نیست که کار تأخیر میشه. حالا شما ایست که حد اکثر 7 روز. حد اکثر 7 روز وقت میگیره با شمول چک امنیتی. یعنی ما 3 روز حد اکثر با چک امنیتی گرفتیم، 4 روز رسمی هم بعد دیگه پروسه. حد اکثر 7 روز. شاید در 5 روز هم خلاص شد. وظیفه یک موضوع دیگه هست که کار از اینا یک موضوع دیگه کمیته انسجام و ماهنگی است. وقتی یا کار خلاص کردن یک گزارش همتوار بر از این کمیته دادن میشه. کمیته پس کار از اینا را ارزیابی میکنه که به شکل درست انجام دادن میکنه. امین نمایندار که یاد کنه رئیس از تمام ادارات هستن، از ادارات داخله، توافیق، جمهوری، امنیت ملی، نیکات یا هستن، کار از اینا را چک کردن یا ارزیابی به شکل درست. گزارش به شورای امنیت روان میکنه. آخر شورای